تو چطورین؟ بچه زیاد حرف نزنم. ببین یه ویدیو براتون آوردم. اصلا درباره فیلم فایر نیست، ولی خب بیاین یه لحظه با هم دیگه نگاش کنیم. این بغل این جلوی صورت هایتو میذارم فیلم رو. سلام، وقتتون بخیر. من با پسری ازدواج میکنم هیکل چارشونه داشته باشه و قدش بالای 1.90 باشه. مادیات زیاد برای من مهم نیست، فقط 1354 سکه تمام طلا میخوام و یه ماشین لنگکروز صورتی رنگ به نامم بزنه و همینطور یه خونه لاکچری حالا تا همینجا بس. خالصون شما چیز دیگه ای نمیخوای؟ به خدا اصلا لنگکروز دیگه اصلا خونه اینا به خدا اصلا شما به مادیات اهمیتی نمیدین. مادیات داره به شما اهمیت میده و از سنتون این خجالت وضعیت درست نیست آقا. این وضعیت زشته، کثیفه، مستهجنه.